من میخوایم شکایت خود پیش بزرگمرد تاریخی افغانستان آقای دوستم کنم. من فقط میخوایم که از طریق محب برسم به مرد بزرگ افغانستان، یعنی تکه دوستم. بس مشکل سینما حل خواهد شد. بعض بزرگای ما میگه برو بعد قصه های ما خوشم نمیاد. واقعا یک وقت خودم گفته بودم قصه ما خوشم نمیاد. حال او از ما یاد گرفته قصه های ما خوشم نمیاد، برو یک طرف. دهی شرایط دهی وقت مریض هستم، دمه چی که مریض هستی بمر. اما این گلر ما از آقای شخص رئیس جمهوری میکنم که تعداد فامیلشان رو نرمند است، سینماگر است، حتی بگویم دخترشان، ولی بزرگ مردای ما در سینما نیست. از این بیادر دیگه ما مقدر شیمه نداره، فقط او میخواه که 5000 دریچی بپوشه، 45,000 رو ساعت بسته کنه و در قصه خورد و برد برای نسل بعدی خود باشه.